تست ماسفت پی چنل. با درود خدمت شما همراهان CWS الکترونیک. تو این جلسه از آموزش جامع ترانزیستورها میخوایم ببینیم که چطور میتونیم یک ماسفت پی چنل رو تست بکنیم و ببینیم که شرایط این که یک ماسفت پی چنل سالم باشه چی هستش. پس ادامه ویدیو رو همراه من باشید. در اینجا من یک ماسفت پی چنل دارم که حالا شمارش رو اگر تو تصویر شما بتونید مشاهده بکنید این هستش، ولی خب براتون میخونم که اگر خواستین تهیه بکنید دیگه راحت باشین. خب IRF 9540N هستش. این شماره ماسفت ما هستش و از نوع پی چنل هستش. جلسه قبل ان چنل رو نحوه تستش رو یاد دادیم و حالا تو این جلسه میخوایم در مورد پی چنل صحبت بکنیم. خب بریم برای تست این ترانزیستور ماسفت پی چنلمون. قبل از اینکه شروع بکنیم دو تا نکته رو در نظر داشته باشیم. وقتی که شما میخواین ترانزیستورتون رو چک بکنید که سالمه یا نه، حتما باید ترانزیستور رو از روی بورد جدا بکنید و بعد بیاین تست رو انجام بدین. هیچ وقت روی بورد این تست رو انجام ندین. دومین نکته این هستش که وقتی که شما میخواین پراپ ها رو به پایه ها وصل بکنید، دقت بکنید که پراپ ها به یک پایه متصل نشه. یعنی اگر من پراپ مشکی رو مثلا به یک پایه ها زدم، دقت بکنید که ناخودآگاه اون یکی پراپ هم به همون پایه متصل نشه، چون این باعث میشه که چون این امکان داره که ترانزیستور شما دچار مشکل بشه و اگر هم سالم باشه دیگه خراب بشه. پس این دو تا نکته رو حتما در نظر داشته باشه. اگر هم تستش به این ترتیب حالا بخواید یه جا قرار بدیم براتون مشکل بود، میتونیم برد بورد رو بیاریم و ترانزیستور روی برد بورد قرار بدیم و بعد بیایم اون رو تست بکنیم. برای تست این ماسفت شما باید دیتا شیتش رو توی گوگل بزنید که خب شماره این ماسفت رو خدمتتون گفتم که چی هستش، یا هر ماسفت دیگه که شما داریم توی گوگل بزنید دیتا شیتش رو به دست بیاریم و مشخص بکنید که هر کدوم از این پایه ها معرف چه چیزی هستن. طبق این دیتا شیت که مربوط به این ترانزیستور هستش، پایه سمت چپ گیت هستش، وسط درین هستش و پایه سمت راست سورس هستش در اینجا. برای تست ترانزیستور ما مولتیمتر رو در حالت تست دیود قرار میدیم و تست خودمون رو شروع میکنیم. اولین کاری که انجام میدم این هستش که میام با پراپ مشکی روی پایه های دور میکشم و به این ترتیب حالا اگه بار اضافی داشته باشه اون خالی میشه و من میتونم اینجا خیلی راحت این تست رو انجام بدم. اولین کاری که انجام میدم این هستش که پراپ مشکی رو میام به سورس متصل میکنم و پراپ قرمز رو به درین متصل میکنم. دقت هم میکنم که پراپ ها همزمان به یک پایه متصل نشه. ببینید در اینجا چیزی که مولتیمتر داره نشون میده حدود نیم ولت هستش، پس یک عدد رو داره نشون میده. حالا جای پراپ ها رو عوض میکنم، قرمز رو به سورس میزنم و مشکی رو به درین متصل میکنم. میبینی OL رو نشون میده. این یعنی به اصطلاح راه نمیده که بخواد این ترانزیستور عمل بکنه. حالا میام چیکار میکنم؟ میام این ترانزیستور رو روشنش میکنم. به چه صورت؟ میام پراپ قرمز رو به سورس میزنم و پراپ مشکی رو برای لحظه میام به گیت متصل میکنم. به این ترتیب برای لحظه به گیت متصل کردم و به این ترتیب میتونیم بگیم که این ترانزیستور رو روشن کردم. حالا میام دوباره این تست رو انجام میدم. میام پراپ قرمز رو به سورس میزنم و پراپ مشکی رو به درین متصل میکنم. بار اول اگه خاطرتون باشه برای من OL رو نمایش دادیم. پس قرمز به سورس و مشکی به درین. میبینید در این حالت داره یک عدد رو به من نشون میده و عدد بسیار پایینی هم هستش. این یعنی چی؟ یعنی اینجا مقاومت رو به اصطلاح به صفر رسونده و داره راه میده. حالا جای پراپا رو عوض میکنم، مثلا مشکی رو به سورس و قرمز رو به درین. ببینید در این حالت هم عدد کوچیکی رو به من نشون میده. پس به این ترتیب اینجا داره راه میده و ترانزیستور داره کار میکنه. تا به اینجا یعنی ترانزیستور من روشن کردم که تونست این کار رو انجام بده. حالا میخوام این ترانزیستور که روشن کردم خاموش کنم. بار اول برای روشن کردن پراپ قرمز رو به سورس زدم و پراپ مشکی رو اومدم به گیت متصل کردم. حالا اینجا میام برعکس میکنم، پراپ مشکی رو به سورس میزنم و پراپ قرمز رو برای لحظه‌ای میام به گیت متصل میکنم به این ترتیب و حالا دوباره تست رو انجام میدم.
در این حالت باید دوباره طبق مرحله اولی که پیش رفتیم اون اعداد رو مولتیمتر برای ما نمایش بده. یعنی چی؟ یعنی الان منفی رو به سورس میزنم و پراپ قرمز رو به درین میزنم. ببینین دوباره عدد بزرگی رو نمایش میده، نیم ولت. جابجا میکنم، قرمز به سورس و مشکی به درین. هیچ عددی رو نشون نمیده. یعنی در این حالت ترانزیستور خاموش هستش و تمام این مراحل رو اگه شما برید و این نتیجه که الان من اینجا نشونتون دادم رو ترانزیستور شما نشون بده، یعنی ترانزیستور شما سالمه. هر چیزی غیر از این موارد رو نشون بده یعنی ترانزیستور شما یا خرابه یا دچار مشکله، که یعنی باید اون رو عوض بکنید و یک ترانزیستور نو رو توی بردتون قرار بدید. پس اگر تیتروار بخوام مراحلی که تا به اینجا اومدیم رو من خدمتتون عرض بکنم این هستش: 1. ترانزیستور رو برای تست از روی برد جدا میکنیم. 2. موقع تستش با مولتیمتر پراپای مولتیمتر نباید همزمان به یک پایه بخورن. سومین مورد این هستش که مولتیمتر رو در حالت تست دیود قرار میدم. 4. دیتا شیتش رو از توی گوگل به دست میارن که ببینم هر کدوم از این پایه ها معرف چی هستن که بتونم تست رو انجام بدم. 5. قبل از اینکه کارو شروع کنم یه بار با پراپ مشکی روی پایه ها میکشم تا باری که وجود داره تخلیه بشه. و مرحله بعد مرحله 6 پراپ مشکی رو به سورس متصل میکنم، پراپ قرمز رو به درین متصل میکنم و یک عددی رو نشون میده. بعد میام جای پراپا رو عوض میکنم، پراپ قرمز رو به سورس، پراپ مشکی رو به درین متصل میکنم. در این حالت عددی نشون نمیده. حالا میام ترانزیستور رو روشن میکنم. چیکار میکنم؟ پراپ قرمز رو به سورس و پراپ مشکی رو به گیت لحظه‌ای میزنم تا روشن بشه. بعد دوباره تست رو از اول انجام میدم و بعد میام پراپ قرمز رو به سورس، پراپ مشکی رو به درین متصل میکنم، چون تو مرحله قبل اون 0 بود، الان عدد رو به من نشون میده. بعد میام دوباره پراپ مشکی رو به سورس و پراپ قرمز رو به درین وصل میکنم و دوباره عددی نشون میده که عدد کوچیکی هستش. یعنی دقیقاً انگار جای پراپا رو که من عوض کردم، یعنی سورس و درین رو جای پراپا رو عوض میکنم، داره یه عدد رو نشون میده. یعنی در این حالت داره راه میده. حالا میخوام ترانزیستور رو خاموش بکنم. میام پراپ مشکی رو به سورس متصل میکنم و پراپ قرمز رو لحظه‌ای به گیت وصل میکنم. در این حالت ترانزیستور من خاموش شده. برای اینکه مطمئن بشم که آیا خاموش شده یا نه دوباره تست رو از اول انجام میدم. پراپ مشکی سورس، پراپ قرمز درین باید یک عددی نشون بده. بعد پراپ قرمز رو به سورس و پراپ مشکی رو به درین متصل میکنم، نباید عددی نشون بده. در این حالت ترانزیستور سالم هستش و هر چیزی غیر از این باشه ترانزیستور خراب هستش و باید تعویض بشه. این هم از نحوه تست ماسفتمون بود که پی چنل بود و به این ترتیب ما میتونیم اون رو تست بکنیم. ممنون از همراه شما. هر سوالی داشتین حتما بپرسید، پاسخ داده میشه. تا ویدیو آینده و آموزش دیگه در مورد ترانزیستورها، خدا نگهدار.